روایت از المرأة الریحانه و لیست به قهرمانه مال اینجاست، مال خانواده است. ریحانه یعنی گل، ببین یعنی عطر، بوی خوش، همون هوایی که فضا رو پر میکن. قهرمانه که لیست به قهرمانه، قهرمان یعنی کارگزار، کارگر. یه قهرمانه نیست. زن تو خانواده اینجور نیستش که شما خیال کنید حالا زن گرفتید کارا رو بریزید سر زن. نه یا خودش داوطلبانه یه کار رو میخواد انجام بده، خانه خودشه دیگه، درش میخواد یه کار رو انجام بده، انجام داده. اگر نه هیچ کس حق نداره، مرد یا غیر مرد حق ندارن او رو وادار کنن، اجبار کنن به اینکه این کار رو باید انجام بده. پس اینه.